سلام هموطنان عزیز، بازم خوش آمدیم به یک برنامه جدید ما. امروز خدا کنه دوستای عزیز خوش و آرام باشین در کجای دنیا که هستین. امروز خواستیم یک شوربای گوشت کوفته براتون آماده بسازیم. قبل از اینکه طرف مواد لازمه بریم، دوستای لایک کنین، سابسکرایب کنین، شیر کنین، کامنتایتان رو ما بفرستین. حالا میریم طرف مواد لازمه. 1 کیلو گوشت کوفته، 4 عدد بانجان رومی، 3 عدد مشت تازه، سیر به مقدار لازم، 2 عدد پیاز، کچالو به مقدار لازم، گشنیز، زیره سفید، تخم گشنیز، مساله کوفته، مرچ سرخ، مرچ سیاه، نمک، زعفران و ضرورت روغن. عزیزا کفته ما سرآغر آمده. حالا کچالو رو بهش علاوه میکنیم. کفته مستقه به مدت 20
پایین نکمی مانیم که آماده شد. آمون بهش بلوان گشتش ملوان میکنیم. ما را بیننده برنامه ما کتاب شوربای ما آماده میشه. یک سالات خوشمزه آماده میسازیم. همراهش نشده کنیم. عزیزا شوربای ما آماده شد. حالا نان را ریزه میکنیم. در ادامه برنامه با ما باشین. عزیزا شوربای ما آماده شد. سلاطه ما آماده شد. خدا که مورد پسندتان قرار گرفته باشه. دوستا لایک کنین، سابسکرایب کنین، شیر کنین، کامنت هایتان با ما بفرستین. این بود برنامه امروز ما. تا برنامه دیگه الله یار نگهدار.